الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز، این وقتتون و همه اوقاتتون پر از خیر و برکت باشه. امروز هم که دیگه از خطاهای رایجی که منتشر هست در بین مردم برمیگردد به آداب غذا خوردن یا آشامیدن. خوردن و آشامیدن ما درش در اسلام آدابی برای اون گذاشته شده است که امروز مردم مرتکب خطاهای رایجی می شوند. از جمله اون خطاهای رایجی که وجود داره اینه که مردم ترک کرده اند که به دست راست غذا بخورند و بیشتر با دست چپ غذا می خورند و یا ترک کرده، اصلا یادشون رفته، اون را اصلا اهمیت نمیدن و یا مجموعه دیگه از آداب هست که من میخوام امروز به اونها توجه کنیم. یک اولین نقطه‌ای که وجود داره اینه که حلال خوری و حساس بودن در حلال خوردن. خیلی از مردم هستن که اهمیت نمیده به این که این غذایی که میخوره حلاله یا حرام و این نقطه انحراف و نقطه بلا و نقطه عذابی میشه برای کسانی که شب و روز رو در تلاشن که اموال رو کسب کنند اما نمیدونن از کجا کسب کردند و نمیدونن چگونه مصرف میکنند و نمیدونن و یا میدونن اما این که بگم حلال و حرامش رو نمیدونن، اهمیت نمیدهند به اینکه چیزی حلال هست یا حرام هست. خداوند در قرآن کریم فرمود یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. ببینید دقیقاً مسئله خوردن، همه چیز باید درش انسان به دنبال کسب حلال باشه و از کسب حرام بپرهیزه. ولی من امروز در مورد فقط خوردن حرف میزدم و آشامیدن. خوردن و آشامیدن بخشی از چیزهایی است که باید بهش اهمیت بدیم و به دنبال حلال باشیم. گرچه ما همیشه باید به دنبال حلال باشیم در این که چگونه کسب میکنیم، نه تنها در خوردنمون، در پوشیدنمون، در مسکنی که درش هستیم، ماشینی که سوار میشیم، الاغی که سوار میشید، زمینی که درش زراعت میکنید، مغازه‌ای که درش دارید تجارت میکنید، همه اینها باید از طریق حلال کسب بشود. ولی خوردن و آشامیدن رو امروز بحث میکنیم. خداوند فرمود ای کسانی که ایمان آورده اید بخورید از اون پاک هایی که به شما دادم. پاک طیبات یعنی از حلال ها، طیب یعنی حلال. و در آیه دیگه فرمود فکلوا مما رزقکم الله حلالا طیبا. بخورید از اون روزی که حلال پاک هست. واشکروا نعمت الله ان کنتم ایاه تعبدون. سپس شکر نعمت خداوند رو بکنید اگر خداوند رو میپرستید، عبادت میکنید. پس ابتداءً باید حتما ارزش بدهیم به اون که یک اولین نقطه‌ای که در مورد خوردنمون مهمه که امروز مردم به اون رو خیلی توجهی نمیکنن، مسئله خوردنه. بعضی وقتا از کسی از این که یه چیز کوچیکی باشه میگه خب این چیز کوچیکی اهمیت نداره. میری یه جایی یه مغازه‌ای نمیخواد بخره، هدفش خرید نیست، میاد ناخنک میزنه، از همه اینا تست میکنه، میخوره، بعد میاد بیرون. من نمیگم باید حتما بخری، ولی باید حتما به نیت خرید وارد بشی. درسته به قصد خوردن میری و وانمود میکنی که میخوای بخری، اما در اصل باید بری برای اینکه بخری، اما اگه تست کردی و نپسندیدی اشکال نداره. میتونی تست کنی اما نپسندیدی، اونی نیست که تو میخوای یا خوب نیست کیفیتش یا اون نوعی نیست که شما میخواید، اشکال و ایرادی نداره. اما همین که برید و بخواید فقط هدفتون تست کردن باشه، هدفتون خرید نباشه، درست نیست. مگه اینکه صاحب مغازه هدفش این باشه که هر کسی میاد بهش بده که تست کنه، اگه امروز نخرید یه روز دیگه میاد میخره. هدفش این هست که مردم بیان اونجا این رو تست کنن، ببینن چگونه هست و بخورن. شما از هر چیزی که متعلق به شما نیست، از هر چیزی که متعلق به شما نیست، یعنی مالکش نیستید، حرام هست. گذشته از این چیزهایی هم هست که ذاتاً باید حلال باشه. ببینید اون چیزی که ذاتاً حلاله، اونی که خدا حلال کرده،
اما اون چیزایی که حرامه، مشروب الکلی، گوشت خنزیر، خون و امروز هم مخدراتی هم که وجود داره، مشروبات الکلی هم که وجود داره، همه اینها حرامه. سیگار اکثر علما گفتن حرامه. خب اینها رو باید دوری کنید، باید حساس باشید به اینکه چیزهای حرام رو دوری کنید. اولین نقطه پس دوری کردن از حرام هست، باید از حرام دوری کنید. و امروز رایج شده که مردم خیلی عادی، نه گفتن مکروه، گفتن اهمیت نداره، حالا یه مقدارش اشکال نداره، حالا یه کمش اشکال نداره. نه، همش اشکال داره. حق تست کردن هم نداریم، حق نداریم ما حرام رو تست کنیم. خیلی ها میگن مثلا حالا من همه چی رو آزمایش میکنم، همه چی رو آزمایش میکنم. نمیتونی همه چی رو آزمایش کنی. تمام چیزهایی که وجود داره همش برای تو حلال نیست. اگه قرار باشه انسان همه چی رو آزمایش کنه، همه چی رو تست کنه، باید خودش رو غرق گناه و معصیت کنه. پیامبر فرمود علیه الصلاة والسلام کل لحم نبت من حرام النار اولی به. هر گوشتی که از حرام به وجود اومده باشه، آتش جهنم به اون اولاتره. یعنی چی؟ این گوشتی که در بدن ما وجود داره، این جسمی که رشد کرده و بزرگ شده، اگه از حرام درست شده باشه، آتش جهنم به اون نزدیکتره، یعنی سبب دخول جهنم می شود. پس اولین موضوع این هست که این نقطه جالبیه که بدونیم از خطاهای رایج بی‌توجهی به این نقطه. نقطه دوم این که کسی، پیامبر اکرم علیه السلام نهی کردن، فرمود، خودشون فرمودن لا اکل متکئا انما انا عبد آکل کما یأکل العبد و اجلس کما یجلس العبد. مسئله نشستن برای خوردن غذاست. چگونه شروع کنیم غذا بخوریم؟ از جمله چیزایی که امروز خطا هست، طرف دراز کشیده داره غذا میخوره بدون عذر، به پهلو دراز کشیده تکیه زده داره غذا میخوره. آدابی که وجود داره اینه که انسان در غذا خوردن بشینه، تکیه نده بخوره. میگین ادب ملوک و پادشاهان بوده، این عادت ملوک و پادشاهان بوده که هدف نشانشون و قصدشون از این کار این بوده که تکبر از خود نشون بدن، خودشون رو بزرگ ببینن. مردم عادی دیگه می نشستن رو زمین و غذاشون رو میخوردن. امروز من نمیگم باید همه بشینن رو زمین، ولی از آداب پیامبر اکرم علیه السلام این بوده رو زمین می نشستن غذا میخوردن و فرمودن که من بنده‌ام، اینما انا عبد، من بنده هستم، عبد خدا هستم، اکل کما یأکل العبد، مانند برده ها میخورم و مانند بنده ها میشینم. یعنی در تعدد، در هر چیزی که این حس رو بده که انسان داره تکبر میکنه، پیامبر دوری کردن. در نشستن، در خوردن، در راه رفتن، در همه امور دیگری پیامبر از هر چیزی که از نشانه های کبر و غرور باشه نهی کرده. شما ببینید در لباس پوشیدن، لباس کبر رو منع کرده و حدیث معروفه که فرمود الکبریاء ردائی، حدیث قدسیه، و میگه کبریا لباس خداست و منظور اینه که هیچ کسی دیگری حق نداره که این حالت رو بگیره. کبریا و بزرگی از آن خداونده، اما کسی که کبر کنه، خودش رو بزرگ نشون بده، پیامبر منع کرد از لباسی که به رو زمین کشیده می شود به حالت کبر، خیلا، فرمود در آتش جهنم چنین چیزی. منع کرد از این که انسان به شیوه به حالت تکبر غذا بخوره، به حالت تکبر بشینه، به حالت تکبر راه رفتن و خداوند در قرآن کریم منع کرد ولا تمشی فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. پس هر دو رو منع کرد. این آداب باید به درستی به اون توجه کرد و در خوردن هم باید بدونیم نعمت خداست، اون رو شکر کنیم و تکبر و غرور نکنیم. موضوع سومی که وجود داره شستن دست قبل از غذا و بعد اون هست و در بعضی از روایات اومده پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که اگر غذای مثلا گوشت میخوردن وضو میگرفتند، مخصوصا اگر گوشت شتر بود. حالا بعضی گفتن که این تعبد، بعضی از اهل علم هم گفتن که چون این گوشت از لحاظ قدرتش زیاده و انرژی زیادی میده و دلیلی برای اون درست کردن یا حکمتی برای اون. ولی از مهمترین نقطه این هست که
شستن دستان قبل از اون هست و از جمله آداب هست که امروز خیلی رعایت نمیکنن. میره تو بازار، تو کوچه، توی ساندویچی و هر جای دیگری که غذا میخوره و این رو رعایت نمیکنه. موضوع دیگری که از جمله آداب وجود داره با دست راست خوردنه که امروز ترک شده. انسان نباید آدابی رو که پیامبر فرموده است ترک. خیلی هستن که امروز یا اصلا توجهی نمیشه به این نکته، بلکه بیشتر مردم بدون اینکه توجه کنن این با دست چپ میخورن، در حالی که پیامبر فرمود کل بیمینک و کل مما یلیک، با دست راست بخور و از جلوی خودت بخور. مخصوصا اگر کسایی هستن شریکن در یک صحنی گذاشته میشه و همه دارن از اون میخورن، انسان از اونی که جلو روش هست از اون میخوره. و از هر ادبی یا از هر رفتاری که باعث چندش دیگران، باعث امتناع غذا خوردن دیگران بشه باید دوری کنی ازش. آروغ زدن، با دست نشسته غذا خوردن، به شیوه بد غذا خوردن، هر چیزی که باعث بشه دیگران چندششون بیا از این که تو داری این گونه غذا میخوری باید دوری کنی. اینا آداب اجتماعیه و این رو باید رعایت کرد. و اگر انسان بتونه لقمه لقمه غذاش رو بخوره، به مراتب بهتر از این است که اون رو دستت بگیری و شروع کنی به خوردن اون به اون شیوه. و در حدیث پیامبر هم گفت فرمود که سم الله و کل بیمینک و کل مما یلیک. و در بعضی از علم و الاکل بالیمین یجعل التحکم فی الطعام افضل. میگه کسی که با دست راست بخوره میتونه غذاش رو خوبتر برداره و از دستش نمیفته و خیلی حکمت های دیگه براش بیان کردن. ولی مهمترین موضوعی که وجود داره اینه که انسان درست غذا بخوره و وقتی که در یک صحن میخوره دستش رو نمیبره از جلو دیگری غذا برداره، از جلو اونی که غذا برداره، اونی که در جلو خودش هست از اون غذا برمیداره. و مسئله بعدی این که انسان عیب بر غذا نگیره. اینم باز از جمله خطاهایی که در همه خانواده ها وجود داره. وقتی که غذای رو دوست نداشتن شروع میکنن به عیب جویی از این غذا، شروع میکنن بدگویی از این غذا، در حالی که شرع این رو منع کرده و انسان باید این گونه باشه که جلوی خودش رو بگیره و عیب غذا رو نگه. پیامبر اکرم علیه السلام یکی از کارهایی که انجام میدادن این بود که اگه غذای رو دوست داشتن خوب غذا رو میگفتن و ازش تعریف میکردن، شکر خدا رو میکردن و میخوردن ازش. و اما اگه غذای رو دوست نداشتن نمیخوردن اما بدیش رو نمیگفتن. همونطوری که در خیلی از روایات اومده که پیامبر بعضی از غذاها رو دوست نداشته اما نمیخورده و بد غذا رو هم نمیگفته، نمیگفته این غذا غذای بدیه، میگفته من دوست ندارم، یا اصلا نمیخوردن و چیز دیگه رو میخوردن اما بد غذا رو نمیگفتند. مخصوصا اینکه کسایی در این روز هم وجود داره کسایی خسته شدن به خاطر اینکه این غذا رو برای شما تهیه کنن، زحمت کشیدن، اوقاتی رو گذاشتن، ساعاتی رو گذاشتن، لحظاتی رو گذاشتن که این غذا رو برای شما تهیه کنن و شما نباید اون رو به این شیوه بی‌اعتنایی کنید به این قضیه و بد غذا رو بگید و بد اون کسی که درست کرده. حالا یه روز بی نمکه، یه روز نمک داره، یه روز ایرادهای دیگری داره، یا اصلا از اون نوع از غذا خوشتون نمیاد. در حضور دیگران بدگویی نکنید. و همچنین یکی از مسائل مهم و از بلاهایی که امروز مردم بهش مبتلا، از خطاهای رایجه و مردم سنت پیامبر رو درش ترک کردن، پرخوریه. پرخوری یکی از قضایای خیلی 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 مهمیه که پیامبر فرمود، ابتداء خداوند فرمودند کلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفین. بخورید، بیاشامید، اسراف نکنید. خداوند اسراف کنندگان رو دوست ندارد. خداوند کسانی رو که اسراف میکنند رو دوست نداره. پس یکی از این موضوع بسیار مهمیه. پیامبرم علیه السلام فرمود به حسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبه. فرمود کافیه برای بنی آدم چند تا لقمه کوچک بخوره که بتونه کمرش رو راست کنه. للکسبی فإن کان لابد فثلثه لطعام و ثلثه للشراب و ثلثه لنفسه. فرمود اگه لازمه و ضروریه و باید غذاش رو
تا اندازه مشخصی بخوره، پس 1/3 برای غذا، 1/3 برای آب، 1/3 برای نفس کشیدنتون. به هر حال صحت و سقم درجه این حدیث رو کاری ندارم، اما یک مسئله بسیار مهمی است که اگر انسان این سنت رو رعایت کنه و سعی کنه که اسراف نکنه در خوردن، اصرار نکنه در آشامیدن، اصرار نکنه در اموری که هست. پیامبر اکرم فرمود ما ملأ ابن آدم وعاء شر من بطنه. بنی آدم هیچ ظرفی رو که بدتر از همه ظرفا باشه پر نکرد مگر ظرف شکمش. هر ظرفی رو پر کنی اشکال نداره، اما ظرف شکمت یک ظرفیه. پر کردن این باعث شر و ضرر و زیان هست، باید از اون به شدت دوری کنید. و اما اینکه انسان اعتدال رو رعایت کنه در همه چی، در خوردن، در آشامیدن، در بقیه مسائل دیگه، به سلامتی خودش کمک کرده و جلو بیماری ها رو میگیره. و این عادت بد، امروز ببینید چقدر درصد بیماری هایی که منشأش از چاقی، منشأش از پرخوری هست چقدر فراوانه. و اونایی که استراحت نمیدن به معدهشون چقدر ضرر و زیان میبینن. امروز یک لحظه نیست که توقف کنه، مرتب میخوره، از نوشیدنی گرفته تا تنقلات گرفته تا شیرینی گرفته، غذا گرفته، همه نوع چیز رو، میوه رو، همه رو هم میریزه و یک لحظه هم استراحت نمیده. شاید فاصله بین این باری که چیزی خورده تا بعدی نیم ساعت باشه، 1 ساعت باشه و مرتب داره میخوره و بعد این مدت مبتلا میشه به بیماری های بسیار زیادی که علاجی درش نیست و هیچ علاجی براش وجود نداره. و این هم ترک کردن سنت از سنت های پیامبر هست و خطای رایجی است که مردم به اون مبتلا شده اند و شرع اون رو نهی کرده. حفظ سلامت، پیامبر فرمود و ان لبدنک علیک حقا، بدن تو بر تو حق داره. یعنی چی حق داره؟ حق داره نه اینکه فقط غذا بهش بدی، باید غذای سالم بهش بدی، باید به اندازه کافی بهش بدی، نباید زیاد بهش بدی، اسراف کردن براش مضره. حفظ این سلامتی مهمه. پس یکی از خطاهای رایج اسراف کردن هست، پس مواظب باشید اسراف نکنید و آداب دیگر غذا خوردن رو رعایت کنید. تا برنامه دیگر همه شما رو خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.